عزیزم سلام، امیدوارم هر جا که هستین خوب و خوش باشین و مرسی که این ویدیو رو برای دیدن انتخاب کردین. امشب و تو این ویدیو اومدم به یکی از شهرک‌های مرفه نشین تهران که به خاطر طراحی مدرن، امکانات رفاهی تفریحی زیاد و خونه‌های ویلاییش و محیط آروم و دنجی که داره حسابی معروفه و یکی از بهترین گزینه‌ها برای دورای شبونه و پاتوقای شب نشینیه. این مرکز خریدی هم که الان اومدم با اینکه به نسبت یه مرکز خرید قدیمی به حساب میاد، اما به خاطر وجود حیات دلباز و کافه رستورانای زیاده بین جوونا حسابی طرفدار پیدا کرد و به یه پاتوق خیلی خوب و شلوغ تبدیل شده. تا آخر این ویدیو با من همراه باشین که مطمئنم از دیدنش لذت میبرین. قراره که امشب گشتی تو مرکز خرید گلستان تو شهرک غرب تهران بزنیم. همین جای خالی اگه هست چرا؟ آقا رفیقش که میخواست اسلامو چک کرده برو فالو کردم بچه ندم اونجا من عزیزم داشتم. ممنون میشم که اگه به سبک ویدیو هم علاقه دارین و عضو کانالم نیستین همین الان سابسکرایب کنید، همراه من باشین و با لایک و کامنتاتون بهم انرژی بدین. این مرکز خرید از اون مرکز خریداییه که اکثر اوقات توش اجرای زنده به راهه و شما علاوه بر خرید میتونید کلی کیف کنید و از شنیدن موسیقی لذت ببرید. تنوع اجناس خیلی خوبی داره اینجا و خب خیلی از برندهای معتبر اینجا شعبه دارن و قیمتاش هم به نسبت خوبه.
و از مزایاش هم اینه که کلا شما هر چیزی که بخواید، زنونه، مردونه، بچگونه، لوازم خونه، آشپزخونه و خیلی چیزای دیگر اینجا میتونید پیدا کنید.